خوبی آسمون ابری میدونی چیه؟ فضا ابریه، آسمون هم که ابریه، میشه اطلاعات به طور کامل هر چه اطلاعی داریم برسیم تو آسمون ذخیره بشه تو فضای ابری. البته همون گوگل درایو، تو گوگل درایو نه آتیش میگیره نه گم میشه، هیچ اتفاقی نمیفته، با اطمینان خاطر میتونی اطلاعات رو داخلش ذخیره کنی و اکانت ابتداییش هم رایگانه. چه از این بهتر؟ رفقا سلام. امروز اومدیم با یه ویدیوی دیگه توی هوای ابری با یک فضای ابری در خدمت باشیم. امروز می‌خوایم در رابطه با گوگل درایو باهاتون صحبت کنیم. اول از همه بریم ببینیم که گوگل درایو چیه، چه کاری واسمون انجام میده و اینکه کجا به دردمون میخوره. البته که همه داریم توی یه نقطه‌ای و یه جایی و یه مکانی ازش استفاده میکنیم، ولی به هر حال ویدیو رو تا آخر ببینید، حمایتمون کنید. آموزش‌های وبسایت، یوتیوب، بخش مخصوص آموزش، آپارات بخش مخصوص آموزش و این آموزش ها که مرتبط با سرویس های گوگل رو حتما تماشا کنید. کلی امکانات جذاب داره که همیشه تو روزمره به دردمون میخوره. روزمره به دردمون میخوره. بریم که ویدیو رو با هم دیگه ببینیم. خب اول از همه میخوایم ببینیم که گوگل درایو چیه. یه زمانی هممون از حالا فلش استفاده میکردیم، فلش 8 گیگ، فلش 16 گیگ، از هاردها استفاده میکردیم، از قطعات سخت افزاری استفاده میکردیم که شد بعداً SSD ها و بعد از SSD ها الان رسیدیم به فضای ابری. فضای ابری یک حافظه ذخیره سازی برای همه ما که ما میتونیم رو پلتفرم‌های مختلف همیشه بهش دسترسی داشته باشیم، هر جا که باشید. تلفن همراهمون، موبایلمون، تبلتمون، لپتاپمون، هر جایی که فکر کنید میتونید تمام اطلاعاتتون رو روی سرویس امن نگهداری کنید. دیگه اینکه مثلا اطلاعاتون بخواد واسه سخت افزار بسوزه و اتفاقات بیفته، دیگه فضای ابری خبره. امروز که خبری نه. میتونیم همه اینا رو روی فضای ابری داشته باشیم و همه جا نگهداری کنیم. حالا ما تو ویدیو همه اطلاعات مرتبط با این فضا رو واسهتون توضیح دادیم. قسمت بعدی یه سری از قابلیتاشو بهتون توضیح میدم و بعد دونه دونه قابلیت‌ها رو میام واسهتون کامل به صورت حرفه‌ای، حالا حرفه‌ای که نه، نیمه حرفه‌ای نه، به صورت معمول، به صورت معمول که به درتون بخوره کامل واسهتون شرح میدم. بریم که با هم دیگه قسمت بعدی ویدیو رو ببینیم. خب این ویدیو مرتبط با فضای ابری شرکت گوگله یا همون گوگل درایو. ما میخوایم تو این ویدیو گوگل درایو رو واسهتون شرح بدیم و اینکه ببینیم گوگل درایو چه کارهایی انجام میده. اول از همه گوگل درایو راههای مختلفی در دسترس ما قرار میگیره. یکی از راهاش مرورگراست، یکی از راهاش نصب اپلیکیشن اختصاصی روی حالا ویندوز یا مکتونه و یکی از راهاش هم استفاده از اپلیکیشن های موبایل و نسخه های اندروید و آی او اس. توش تفاوت نمیکنه. و اما چه کارهایی واسمون انجام میده؟ یک، ذخیره سازی هر نوع فایل، فیلم، متن، عکس، همه رو میتونید ذخیره سازی کنید. حالا ما خیلی ها روی گوشیامون این قابلیت رو به صورت پیش‌پس فعال کردیم. یعنی ما قسمت همگام سازی عکس، مخاطبین، نمیدونم نوتامون رو گوشیامون به صورت اتومات فعال کردیم که این میره روی فضای خود گوگل ذخیره میشه، چون حالا خیلی از گوشی اندروید استفاده میکنیم. حالا اونایی که از آیفون استفاده میکنن از آیکلود استفاده میکنن که اون ویدیو جدا بهتون کامل توضیح میدم. دومین مورد سازماندهی فایلامونه. میتونیم فایلامون رو پوشه بندی کنیم، مرتب کنیم که هر موقع هر لحظه احتیاج داشتیم با یه سرچ خیلی راحت به اون فایلمون دسترسی داشته باشیم. اشتراک گذاری، میتونیم همه فایل هامون رو اشتراک بذاریم واسه هم و اینکه حتی میتونیم این محدودیت رو واسش تعیین کنیم که فقط اون اشخاصی که میگیم اشتراک گذاری بشه و اینکه میتونیم به صورت همزمان رو فایل‌های داره مثل ورد و اکسل و مثلا شرکت ها و جایی که احتیاج دارن به اینکه این سیستم یک پارچه اعمال بشه میتونن استفاده کنن، یا اینکه میتونید شما یه پوشه رو به گوگل درایوتون متصل کنید. کسایی که نرم افزار حسابداری دارن، کسایی که بکاپ های مهم از نرم افزارشون دارن، میتونن پوشه خاص رو به گوگل درایو معرفی کنن که بکاپ ها به صورت اتومات و روزانه حالا بره روی اون گوگل درایو به صورت خودکار آپلود بشه. و اینکه کلی امکان دیگه داره که حالا تو ویدیو ما دونه واسهتون شرح دادیم. فقط اینکه با ویدیو حمایتمون کنید، لایک و کامنت هر که خودتون میدونید
حمایت کنید دیگه، به حمایتتون احتیاج داریم. بریم قسمت بعدی ویدیو رو ببینیم. خب ببینید، ما اگر بخوایم واسه اولین بار از گوگل درایو استفاده کنیم باید یه اکانت گوگل داشته باشیم. باید وارد سایت گوگل بشیم، از قسمت اینجا ساین این وارد بشیم. اگر اکانت داریم که اکانتمون انتخاب می‌کنیم، اگه نداریم گزینه حالا یوزر انادر اکانت رو میزنیم و یه دونه گزینه کریت اکانت رو میزنیم. میگه واسه خودمون باشه یا واسه حالا به قول بیزینسمون، میگیم واسه خودمون باشه. میگه مثلا یه اسم بدین، ما مثلا میزنیم بروس کالا مثلا درایو. حالا شما اینجا باید نامتون و نام خانوادگیتون رو در اصل بزنید. گزینه نکست رو میزنم. اینجا مثلا میگه یه تاریخ تولد بده. مثلا من انتخاب میکنم مثلا 1 دسامبر 1000 و مثلا میگم 1 دسامبر برفرض مثلا 1990. اینجا میگه جنسیتتون رو مشخص کنین. من مشخص میکنم و گزینه نکست رو مجدد میزنم. خب چه پیشنهاد داد؟ درایو بروسکالا @gmail.com، بروسکالا درایو @gmail.com. مثلا من میگم بروسکالا درایو @gmail.com. گزینه نکست رو میزنم. حالا میگه یه پسورد بده. یه پسوردی که ترکیبی از حروف و عدد باشه رو انتخاب میکنم. الان من یه پسورد اینجا وارد میکنم، گزینه نکست رو میزنم. گوگل اینجا ازمون یه ریکاوری ایمیل آدرس میخواد که اگر ما مشکل پیدا کردیم به این ایمیل رجوع کنیم. من مثلا یه دونه ریکاوری ایمیل آدرس به این آدرس میدم و گزینه نکست رو میزنم. همینطور که میبینید بروسکالا درایو الان ساخته شد. قوانین گوگل رو اگری و میپذیرم، راهی نداریم جز پذیرفتنش و اینکه الان اکانتمون ساخته شد. پس مرحله اول ساخت اکانت بود که ما الان اکانت اومدیم اینجا ساخت. خب درست کنم. خب بچه‌ها بریم ببینیم الان چه راهی میتونیم به گوگل درایو دسترسی داشته باشیم. از 3 تا راه میتونیم دسترسی داشته باشیم. یکی اپلیکیشن خود گوگل درایو، دومی یه مرورگر وبه که راحت ترین میشه و حالا خود اپلیکیشن اندرویدی یا موبایل. من اول از همه با خود میام یه دونه مرورگر گوگل کروم کارمون رو انجام میدم. همونطور که میبینید دوباره وارد سایت گوگل میشیم. شما هر کدوم اگه صدا اضافه میاد ببخشید، چون توی حالا فروشگاه دارم این ویدیو رو میگیرم، میخوام صدا هم همزمان بشه، صدا برداری جدا نکردم. اگر بخوایم ما حالا واردش بشیم، اینو میبینید اینجا، این دقیقاً تمام ابزارهای گوگل داخل اینه. واردش میشیم همین فرمه بالا و گزینه درایو رو میزنیم. اینجا فقط دقت کنیم که حتما اون اکانتی که میخوایم وارد شده باشیم، یعنی این هر اکانتی که ما داشته باشیم روی همون اکانت میتونیم ما وارد بشیم. همونطور که میبینید با اون اکانتی که من ساخته بودم وارد شدم. این سری توضیحات بهمون میده و حالا من گزینه گوییتو میزنم. اینجا دقیقاً میتونیم اکانت رو مشاهده کنیم. بروسکالا اکانت خود بروسکالا درایو @gmail.com. دقیقاً وارد حالا گوگل درایو شدیم. حالا روش‌های دیگه وارد شدن روی اسکرین ها بهتون نمایش میدم تا اینکه بریم استفاده ازش رو ببینیم. یه روش‌های دیگه که ما میتونیم وارد بشیم اینه که نرم افزار درایو رو دانلود کنیم. خب روی اندروید ها به صورت پیش‌فرض این نرم افزار نصبه، اما اگر نصب نبود وارد پلی استور یا مایکد یا حالا اپلیکیشن های مثل بازار اینها میشیم. گزینه درایو رو وقتی که سرچ کنیم، معمولا گوگل درایو جزو اولین هاست که میتونیم مثلا گوگل درایو رو سرچ کنیم. اگر نصب بود که اوپن میکنیم، اما اگر نصب نبود گزینه حالا اینستال رو میزنیم. حالا همونطوری که الان شما مشاهده میکنید نصب من گزینه اوپن رو میزنم. اینجا دوباره همونجوری اکانتی که خدمتتون گفتم میتونید اکانت وارد کنیم. من اد اکانت میزنم، همون اکانتی که دقیقاً روی اون لپتاپ ما ساختیم و میخوام روی گوشی وارد کنم. اگه یادتون باشه اسم اکانت بروسکالا درایو بود، دقیقاً بروسکالا درایو بود. میزنم بروسکالا درایو، گزینه نکست رو میزنم. حالا پسورد رو مجدد از ما میخواد. گزینه
پسورد من میزنم مجدد، گزینه next میگه پسوردت اشتباهه، دوباره میزنم گزینه next، بازم میگه پسوردم اشتباهه، فکر کنم پسوردم رو یادم رفت چی گذاشتم. خب پسورد رو درست زدم، الان داره وارد میشه. ثبت میکنیم تا حالا وارد بشه. اینجا از همون دسترسی میخواد و اینکه میخواد یه سری قوانین رو بهش اجازه بدیم، ما اینا رو قبول میکنیم. گزینه next رو مجدد من میزنم و حالا پیغام مبتنی بر گوگل سرویس میاد و همونجوری که میبینید الان درایو من اینجا اضافه شد. حالا اینجا هر چند تا اکانت داشته باشید میتونید حالا شما اینجا کم و زیاد کنید. من رو اکانت بروسکالا درایو @gmail.com. خب بچه‌ها ببینین الان می‌خوایم نرم افزار گوگل درایو رو روی ویندوز بتونه آموزش بدیم. حالا فرق نمی‌کنه، دوباره یه مرورگر باز می‌کنیم، توی نوار سرچمون می‌نویسیم دانلود گوگل درایو. اصلا مهم نیست از کجا دانلود می‌کنید، فقط حالا آخرین ورژن رو دانلود کنید عالیه. من مثلا از خود گوگل میام دانلود می‌کنم. اولین سایت مرتبط با خود گوگل رو باز می‌کنم تا اینکه بیاد. همونطور که می‌بینید اینجا نوشته که دانلود درایو فور دسک، دانلود درایو فور دسکتاپ رو میکنم، ثبت میکنم تا حالا دانلودم تموم بشه. حالا بس به صورت اینترنت هم XL این تو قلوش مثلا 200 مگه. ببینید الان من زمانی که وارد شدم اینجا بهم ارور داد، یعنی اجازه دانلود بهم نداد. چرا؟ چون که ایران تحریمه. حالا من اگه VPN باز کنم میتونم این دانلود رو انجام بدم، ولی خب حالا VPN باز نمیکنم، برمیگردم عقب از سایت صاف 98 میگیرم. گفتم خیلی تفاوتی نمیکنه که از کدوم سایت بگیرید، فقط اگه سایتی بگیرید که نسخه بروز رو بذاره. همونطور که میبینید الان نسخه بروز رو گذاشته، حجمم 173 مگابایت. حالا من گزینه دانلود رو میزنم تا این فایل رو دانلودش انجام. 178 مگابایت داره شروع میکنه دانلود کردن. صبر میکنیم دانلودش تموم بشه. خب همونطور که میبینید دانلود شد، گزینه اوپن رو میزنم در افزار گوگل درایو و اینجا الان میتونید شما مشاهده کنید یه فایل زیپ بهم داده که من اول اکسترکتش میکنم با رمز سافت 98 دستای گوگل درایو اینهاش ورژن 89 میزنم تا نصب بشه. خب اینجا گفته اد اپلیکیشن شورتکات یور دسکتاپ تیکشو میزنم، شورتکات گوگل داکس شد، بله میخوام نصب بشه این امکاناتم، گزینه اینستال رو میزنم. وقتی گزینه اینستال رو بزنم شروع میکنه نصب کردن و گوگل درایو سکسسفول. خب حالا بازش میکنم، لانچو میزنم باز بشه تا اپلیکیشن. زمانی که بازش میکنم میشه توضیحات بهمون میده، گت استارت رو میزنم، میگه باید وارد یه اکانت بسازیم که ما اکانت رو ساختیم دیگه. حالا واردش میشه، خودش اتومات به مرورگر کروم ما رو بس کرد. حالا اکانتی که من قبلا وارد شدم میتونم انتخاب کنم یا میتونم اکانت جدید بزنم. خب من بروسکالا درایو رو انتخاب میکنم، میگه که میخواین وارد شید، بله گزینه ساکسس رو داد و همونجوری که میبینید اینجا داره الان میچرخه واسم. صبر میکنیم تا اینکه همگام سازی اپلیکیشن گوگل درایو انجام بشه. خب همگام سازی الان اینجا همگام سازی اینجا انجام شد. اینجا داره به همون میگه که شما میتونید یه سری فولدرها رو واسه همگام سازی انتخاب کنید، اتومات خود گوگل درایو واسهتون این کار رو انجام بده که ما جلوتر توضیح میدیم. میگه که واسه عکس هاتون حالا اینا رو جلوتر توضیح میدیم. نادیده میگیرم اینا رو با ایکو میزنم، همه این رو ما نادیده میگیریم در حال حاضر و گزینه نکست رو میزنیم اوپن درایو. خب همونطور که میبینید اول از همه توی این قسمت الان که بهتون واضح‌تر نشون بدم، کنترل کی این اینجا دقیقاً درایو ما اومد، یعنی این به شما میتونید درایو رو ببینید. برای اینکه باز مطمئن بشید مای کامپیوتر رو میتونید باز کنید، حالا فرق نمیکنه از هر مسئولی که بخواید میتونید مای کامپیوتر رو باز کنید. تو پوشه دیس پی سی تون گوگل درایو اضافه شده. الان دقیقاً میتونید اینجا گوگل درایو هم ببینید، نهاش پوشه درایو. زمانی هم که باز کنید گزینه مای درایو رو دارید که حالا هر پوشه‌ای که ما اینجا بسازیم یا حالا داشته باشیم یا هر اطلاعاتی که داشته باشیم خیلی راحت به یکی از درایوهای کامپیوترمون اضافه شده.
و جالب اینه که هر تعدادی رو هر کامپیوتری که ما درایو نصب کنیم و این اکانت رو بریم خود اطلاعات همگام سازی میشه و وارد این پوشمون میشه. خب بریم حالا رابط کاربری نسخه وب رو ببینیم. مثل همون قبلا که وارد درایو میشدیم وارد درایومون میشیم، اما میخوام رابط کاربریش رو بهتون نشون بدم. اول از همه با یک صفحه کلی مواجه میشیم که اولی گزینه‌ای که حالا میاد به چشممون میخوره گزینه اینجا نیوه. ما زمانی که روی گزینه نیو کلیک کنیم دقیقا میتونیم حالا فایل نیو فولدر بسازیم، فایل آپلود کنیم که اینا رو کامل باز توضیح میدیم، یا از ابزار گوگل استفاده کنیم یا از اپلیکیشن هایی که به گوگل متصل میشه. قسمت بعدیمون قسمت هومه. اینجا شما دقیقا میتونید هوم رو داشته باشید. تو قسمت هوم تمام اطلاعاتمون رو به ترتیب فایل یا فولدر میاد به همون نمایش میده. البته اینجا میتونیم شخصی سازی کنیم که حالا نوعش چجوری باشه، حتی میتونیم به شخص تقسیم بندی کنیم چجوری چینده بشه و حالا بر اساس کدوم منطقه باشه. بازم بابت صدا ازتون عذرخواهی میکنم. گزینه بعدی گزینه مای درایو. اینجا میتونیم گزینه مای درایو رو داشته باشیم. من بگیم مشاهده میکنید زمانی که ما روی گزینه مای درایو کلیک کنیم هر چی که مرتبط روی پوشه های ما باشه یا پوشه بندی شده باشه رو میتونیم ببینیم. قسمت بعدی قسمت کامپیوتره. ما تو پوشه کامپیوتر اگر پوشه روی اون اپلیکیشن کامپیوترمون بیایم ما حالا به قول معروف همگام سازی کنیم و میتونیم اینجا داشته باشیم. قسمت شیر ویت می رو میتونیم ببینیم، شیرهایی که انجام دادیم، آخرین حالا آپلودامون رو میتونیم ببینیم، اونایی که حالا علامت گذاری کردیم، پوشهایی که اسپم شناخته شده، پوشه حالا سطل زباله و مقدار فضایی که استفاده کرد. ببینید 15 گیگ به همون فضای رایگان میده. حالا اگر بخوایم میتونیم فضامون رو افزایش هم بدیم. این قسمت کلی روی همون تحت وبش بود. این قسمت سرچه که دقیقا میتونیم فایلمون رو از اینجا سرچ کنیم. یه قسمت اینجا داریم، حالا اینو من میبندم که اینجا میتونیم به مثلا کیپمون متصل کنیم، به تاسک متصل کنیم یا حالا مثلا به کانتکت هامون که امکانات گوگلمون در اختیارمون میذاره. در کل رابط کاربری فوق العاده رابط کاربری کاربر پسندیه توی حالا قسمت مرورگر و یه خوبی که داره همه جا میتونیم دسترسی داشته باشیم. حالا بریم رابط کاربری موبایل و نرم افزار هم ببینیم. خب الان درایو رو من باز میکنم، رابط کاربری موبایل رو ببینیم. در رابط کاربری خود حالا میشه گفت وبه که قسمت هوم رو اینجا داریم، نمیدونم فیوریت اینجا داریم، همون علامت گذاری شدهمون، شیر رو اینجا داریم، قسمت فایل هم میشه این قسمت، این قسمت پایین همه میاد قرار میگیره. اگر بخوایم مثلا اینجا رو ببینیم، یعنی رو این قسمت کلیک کنید، مای درایو و کامپیوتر رو میتونیم داشته باشیم دقیقاً. و اینکه این قسمت هم اگر ما بیایم کلیک کنیم همون قسمت ریسنت و آپلاین و سطل آشغال و پوشه اسپم و بک آپس و ستینگ و هلپ و استوریج رو میتونیم داشته باشیم. دقیقاً رابط کاربری ها در کل عین همان، خیلی فرق نمیکنه. از این قسمت ما میتونیم اکانتمون رو انتخاب کنیم. در کل رابط کاربریش همینه، عین همون نسخه وب، یه چیز خیلی حالا ساده تر و بالتری روی موبایل. حالا اندروید و iOS خیلی تفاوت نمیکنه. خب بریم با هم دیگه حالا رابط کاربری اپلیکیشن رو ببینیم. اول از وقتی وارد مای کامپیوترمون بشید یه درایو اضافه شده به نام گوگل درایو. ما حالا الان روی گوگل درایو کلیک میکنیم، واردش میشیم. اینو من ببرم. با همچه که میبینید قسمت مای درایو رو داریم، تمام فولدرهایی که بسازیم تو مای درایو میاد. یه قسمت دیگه هم داریم اینجا، وقتی که بیایم درایو اضافه شده که یه سری امکانات بهمون میده. مثلا یکی از امکاناتی که الان اینجا میاد بهمون میده، نکنید این قسمت میشه اکتیویتی و نوتیفیکیشن، که حالا اگر فایل هایی که قرار آپدیت میشه اینجا نشون میده، نوتیفیکیشن هم قراره بیاد اینجا. این قسمت از استوریج ما نشون میده
که چه فضایی استفاده شده. یه سرچ کوچیکی هم اینجا داریم واسه حالا سرچ کردن نوشته گوگل درایومون. البته میتونیم از تو همون مای کامپیوتر این کار انجام بدیم. یه قسمت تینگ داریم که تنظیمات مربوط به گوگل درایو که میتونیم مثلا اول پرفرنس رو ببینیم که تمام تنظیمات پرفرنس رو اینجا داشته باشیم. مثلا آقای میتونیم بکاپ فایلامون یا حالا گوگل درایومون بعد اپلیکیشن ها رو میتونیم بهش متصل کنیم. اومده توضیح داده که چجوری این کار رو انجام بده، دقیقاً استریم تو چجوری انجام بده، به این حالت یا به این حالت. و اینکه یه قسمت دیگه هم که میتونیم ازش استفاده کنیم تو اپلیکیشن کامپیوتر اینه که فایل های به صورت آفلاین ببینیم. البته رو مرور وب اینها هم میشه. یقینا ارور لیست رو داریم درباره خود نرم افزار. در کل همین رابط کاربری کامپیوتر فوق‌العاده ساده و روان و اوکیه. خب الان تصویرم اوکی میشه. خب بچه‌ها ببینید الان بریم امکانات گوگل درایو رو با هم ببینیم. تو قسمت اول شما میتونید اینجا نیو رو داشته باشید. خیلی از کاراتون با همین نیو انجام میشه. یعنی شما زمانی که نیو رو بزنید میتونید یه سری امکانات مثل ساختن پوشه داشته باشید، آپلود فایل داشته باشید، آپلود فولدر داشته باشید، یا میتونید یه دونه فایل با استفاده از خود امکانات که گوگل بهتون میده مثل گوگل داکس و گوگل شیتز و اسلاید و فارم درست کنید. خب حالا من مثلا میخوام نیو فولدر درست کنم. گزینه نیو فولدر رو میزنم، اسم فولدرم رو میدم بروز کالا. این شد فولدر بروز کالا. یه فولدر دیگه هم برپر درست میکنم به نام فولدر تست. درست شد. خب حالا میخوایم یه فایلی آپلود کنیم. چجوری آپلود میکنیم؟ دو راه داریم. یک، میتونیم روی گزینه نیو کلیک کنیم، فایل آپلود رو بزنیم. حالا مثلا این پوشه گوگل درایو و مثلا پوشه گوگل درایو رو میخوایم آپلود کنیم. فایل گوگل درایو میزنیم، همونجوری که میبینید آپلود میشه. اینجا فایلی که آپلود بشه رو دقیقاً میاد توی این قسمت بهمون نشون میده که آقا این فایل آپلود شده. حالا ما میایم چیکار میکنیم؟ ما میایم میخوایم یه روش دیگه واسه آپلود اینه که مثلا تو پوشه بروز کالا یه فایلی رو آپلود کنیم. حالا مثلا من میام دقیقاً توی مای کامپیوترم توی درایو دیم پوشه‌ای که بخوام و مثلا پوشه تست میخوام من اینو آپلود کنم. اون پوشه‌ای که بخوام رو درگ میکنم. دقیقاً شما میتونید اینجا این پوشه رو به این حالت درگ کنید و دقیقاً همینجا مجدد واسهتون پوشه تست آپلود شد. این از آپلود و دانلودش بود. خیلی راحت میتونید فایل ها رو آپلود دانلود کنید، یا اینکه مثلا میتونید میخواید مثلا یه نوشته واسه خودتون داشته باشین، میتونید گوگل داکس رو بزنید. زمانی که گوگل داکس باز شد حالا مثلا یه دونه تست مثلا میزنیم تست گوگل داکس. دقیقا میتونیم یه فایل گوگل داکس هم واسه خودمون بسازیم. حالا من این فایل الان میبندم. هر نوع اینجا ساخته شده الان هر کاری میتونیم با این قسمت نیو ما انجام بدیم. پس یکی از قابلیتاش اینه که آپلود فایل، دانلود فایل و حالا فایل‌های مورد نظرمون. خب الان مثلا من اومدم یه فایل عکس هم اومدم اینجا حالا گذاشتم آپلود کردم. ببینید یک قابلیتی که داره گفتم میاد بر اساس فایل هم به شما نمایش میده. بعد شما میتونید اینجا مثلا حالا ترتیب و ساعت و اینا رو همه رو ببینید. یا تو میتونید نوع فایل هم مشخص کنید چه فایلی باشه. مثلا اگه شما فقط فوتو رو مشخص کنید فقط فایل هایی که مربوط به عکس میاد، یا اگه برفرض پی دی اف یا ویدیو رو مشخص کنید فقط فایل هایی که مرتبط با اون پی دی اف و ویدیو. قابلیت خیلی خوبیه که میاد واسه شما شخصی سازی رو انجام میده. اینجا میتونید پیپل رو مشخص کنید که فقط مال کدوم باشه. اینجا میتونید بر اساس چند روز آینده، سال اینا مشخص کنید. اینجا حتی میتونید بر اساس اون لوکیشنتون مای درایو باشه، شهرتون باشه یا هر چی باشه مشخص کنید. و این قسمت که بر اساس اون درخواست‌ها و اینا میتونید این قضیه رو مشخص کنید. یعنی که قابلیتی که داره شما میتونید شخصی سازی خیلی باحالی داشته باشید. یعنی فایل ها رو خیلی راحت بهشون دسترسی داشته باشید. واسه سرچ هم که لازم اسم فایلتون اینجا بزنید تست مثلا، فقط چیزی که مرتبط با تستر رو میاره. یا مثلا من اینجا سرچ میکنم تیم، دقیقا یه سرچ فوق العاده کامل و روونم داره. حالا من الان اینو پاکش میکنم. ببینید شما الان دوباره وارد مثلا هومم به پوشه مای درایو میشم. حالا مثلا من این فایل رو الان میخوام، یکی از قابلیتاش اینه که میتونیم این فایل رو واسه بقیه به اشتراک بذارید. شما روی این سه نقطه که کلیک کنید ببینید مثلا گزینه اوپن وید دارید، میتونید مثلا این فایل رو ببینید. یعنی خودش یه حالت
رو حالت مرورگر بهتون فایل رو نمایش میده و من میبندم. تو قسمت اوپن ویتون میتونید حالا با مثلا ابزارهای مختلف هم باز کنید. یه قسمت دانلود، اگه دانلود بزنید این فایل رو شروع میکنه واسهتون روی کامپیوترتون دانلود کردن. اینها الان دانلود کرد و وقتی که دانلود کنید رو هارد کامپیوترتون داشته باشین. یه قسمت دیگه داره رینیم که میتونید اسمش رو عوض کنید. میکن کپی که دقیقاً مشخصه دیگه، من اینو بیارم بالا. میکن کپی دقیقاً مشخصه دیگه، دقیقاً تو کپی کنید. یه قسمت داره شیر. شما میتونید اینو واسه دوستاتون شیر کنید. حالا یا کپی لینک کنید یا شیر به یک شخص خاص رو فقط انجام بدید. الان مثلا من شیر به شخص خاص رو انجام میدم. حالا میگم مثلا من اینو به کی مثلا شیر کنم. من میزنم به مثلا @7853@gmail.com. من میگم میخوام به این شخص اینو شیر کنم. میگه چه نوتیفی واسه طرف بره. میگم که سلام، فایل عکس تست بروسکالا خدمت شماست. گزینه سند رو میزنم. یه چیزی من یادم رفت بگم. نکنید زمانی که شما اینجا گزینه شیر رو میزنید و حالا اسم طرف رو میزنید، مثلا اینجا نکنید اینجا میتونید مشخص کنید که طرف ادیتور باشه فقط ببینه یا اینکه کامندر باشه. مثلا ادیتور باشه مشکل نداره. حالا این الان واسه طرف ارسال شد. الان من روی گوشی هم بهتون نمایش میدم اون شیری که کردم و دقیقا همونطور که میبینید الان نوتیف آمد. اینجا نوتیف آمد که سلام، عکس تست بروسکالا خدمت شما. دقیقا تو درایو واسه هم آپلود کرد و تونستم ببینمش. حالا الان تو گوگل درایو هم میرم تو همون اکانتی که مرتبط با این بحث، مثلا قسمت شیرش میرم. همونطور که میبینید دقیقا تو قسمت شیرم هم الان اینجا آمد. شیرش هم به همین راحتی. یه قسمت هم اینجا داشتیم تو شیر. ببینید زمانی که شیر رو میزدیم کپی لینک، میتونیم اون لینک رو واسه مخاطبمون بفرستیم که مخاطبمون بتونه با استفاده از لینک بیاد استفاده کنه و حالا با لینک باز کنه. خب تو این قسمت واسه قسمت داریم که میتونیم فایل ها رو انتقال بدیم و شورتکات بسازیم. حالا خیلی مهم نیست. فایل اینفورمیشن هم که اطلاعات فایل رو بهمون میده. مفتترش هم که دقیقاً این فایل رو واسه میبره توی سطل زباله. یه چیز رو در حد توضیح بدم. مثلا ما الان یه قسمت داریم، این اومدیم تو گوگل داک ساختیم دیگه. میتونیم همزمان روی این فایل هم کار کنیم. یعنی هم من میتونم کار کنم، هم همکارم میتونه کار کنه. فقط لازمه که هر کدوم مرورگرا خودمون رو باز کنیم و به صورت همزمان روی درایو کار کنیم. میگه قابلیت خیلی خوبیه که ما اینجا خیلی استفاده میکنیم و اینکه خیلی واسمون کاربردی. حالا بچه‌ها ببینید من همه اینا رو اومدم ساختم. یادتونه نرم افزار قسمت قبل نصب کردیم دیگه. یه پوشه اینجا به نام درایو برامون ساخته شده دیگه. ناگهان مای درایو هم الان ما اینجا داریم دیگه. خیلی اوقات دقیقاً پوشایی که میسازیم ما میتونیم به صورت همزمان اینجا هم ببینیم. الان دقیقاً اینجا بود دیگه، قسمت گوگل درایو، مای درایو. همونطور که میبینید دقیقاً تمام فایل هایی که ما اومدیم روی وب، یعنی روی مرورگر وب ساختیم، اما روی گوگل درایومون هم میاد دیگه. البته بعضی وقت مثلا ممکنه یه مقدار اذیت کنه که شما میتونید حالا سری تغییرات رو اینجا انجام بدید. به نظرم مثلا تو قسمت پرفرنس میتونید تو قسمت گوگل درایو روی این حالت میرور فایل بذارید یا استریم فایل، فرقی نداره. اگر هم گاهی اوقات میبینید اضافه نمیشه، میتونید یه بار مثلا این قسمت رو دقیقاً اینجا رو کنید، یه بار استاپش کنید، دوباره استارتش کنید، همه اینها میاد. دقیقاً تمام فایل هایی که ما ساختیم الان اینجاست و هر تغییری که ما روی این فایل ها بدیم اون قسمت هم به هر حال اتفاق میفته. یعنی یکی از برتری‌های گوگل درایو. الان من اینجا 1 2 3 4 5 6 7 اضافه میکنم. درست شد؟ اینجا فایل هم که دقیقاً شما دارین میبینید به صورت اتومات اضافه شد. الان میبندمش. دقیقاً الان میبندم. حالا میرم دقیقاً این فایل رو بازش میکنم توی همین مای کامپیوترم. نگاه کنید. دقیقاً اینجا اضافه شد. یعنی همه بامسازی خیلی میتونه گاهی اوقات واسه کاربرد داشته باشه. یه قابلیتی هم داره که ما روی اپلیکیشن میتونیم حالت آفلاین رو فعال کنیم. خیلی از فایل‌ها رو به صورت آفلاین هم دسترسی داشته باشیم. اینجا میتونیم آفلاین فایل رو بزنیم. واقعا دقیقاً میاد دقیقاً واسه همون حالا یه جستجویی میکنه که اون فایل رو پیدا کنه. چند ثانیه هم زمان میبره این کار.
دقیقاً آقای اومد حالا همه چی رو تشخیص داد، حجم فایلایی که ما ریختم خیلی کم. دقیقاً میتونیم بزنیم 0 بود تقریبا و از خیلی از فایل ها به صورت آفلاین استفاده کنیم. من توضیح بدم. ببینید شما زمانی که گوشی می‌خرید مثلا قسمتی دارید به نام درایو یا مثلا تو اپل ها به نام مثلا آیکلود، حالا توی گوگل به نام گوگل درایو. خیلی از این شرکت ها با اپلیکیشن ها یا با اون نرم افزار خودشون هم میتونید شما ازش استفاده کنید. الان زمانی که شما برفرض اکانت گوگلتون رو میسازید و این 15 گیگ رو میگیرین، خیلی از امکانات گوگلتون مستقیم رو همین درایو میاد ذخیره میشه. مثلا الان من بهتون نمایش بدم. ببینید مثلا یه سری از امکانات گوگل مثلا گوگل فوتو، عکسی که تو با گوشیتون میگیرید یا اینکه اصلا کامپیوتر آپلود میکنید، جیمیلتون، فضای جیمیلتون، کانتکتاتون، یا حالا فایل‌های مثل ورد و اکسل و داکس، همه اینها روی همین گوگل درایو در اصل میاد ذخیره میشه. یعنی شما اگه مثلا گوشیتون رو به گوگل درایوتون متصل کنید که حالا تو ادامه باز بیشتر در تو این قضیه توضیح میدیم، اگه گوشیتون رو به گوگل درایوتون متصل کنید میتونید عکساتون رو دقیقاً اینجا ببینید خیلی راحت. یعنی هر جای دنیا باشید میتونید عکساتون رو روی گوگل درایوتون ببینید. به هر حال داریم به سمت این قضیه پیش میریم که حافظه‌ها داره آنلاین میشه، یعنی همین به صورت کلود میشه و دیگه اطلاعاتمون میتونیم همه جا بهش دسترسی داشته باشیم. الان ما این اطلاعات وقتی که روی این درایو می‌ریزیم هر جای دنیا باشیم میتونیم بهش دسترسی داشته باشیم و یک درایو مجازی داشته باشیم. این قسمت تموم شد. بریم حالا قسمت بعدی. میخوام در رابطه با این اشتراک گذاری یکم بیشتر باهاتون صحبت کنم. البته گفتم اینجا ولی میخوام این موقع کامل ترش کنم. خب بچه‌ها ببینید الان میخوام اون قضیه شیر کردن رو یه ذره حالا بیشتر توضیح بدم. شما زمانی که اینجا روی این حالا سه نقطه کلیک کنین، تصویرها بیارم بالا براتون، روی این سه نقطه کلیک میکنین، یه گزینه‌ای دارین به نام شیر. زمانی که شما شیر رو میزنید یه سری سطح دست، اولا اینجا باید این جیمیل اون شخصی که میخواد شیر انجام بشه رو بزنید، ولی خب اینجا یه قسمت داره که دسترسی ازتون میخواد. میگه من این دسترسی رو چه حدی بذارم همه بتونن لینک رو ببینن یا فقط ایشون بتونه ببینه. اگه خب من برای همه بزنم خب به هر حال میگم که فقط بتونن ادیت کنن، فقط ببینن، یا اینکه به هر حال فقط بتونن کامندر باشه. من مثلا میذارم ادیتورم باشه این شخص. زمانی که کپی لینک بزنیم فقط لازمه این لینک رو واسه طرف ارسال کنیم. زمانی که این لینک رو واسه طرف ارسال کنیم، هر شخصی که به این لینک دسترسی داشته باشه میتونه این کار رو انجام بده. ترستی که تو این قسمت مهم بود همین بود که حالا یه وقت مثلا اینجا خیلی اوقات میبینین که اینو فقط میایم با شخص میزنیم، شخص مثلا با یه جیمیل دیگه میاد باز میکنه، با یه آدرس دیگه میاد باز میکنه و اینکه نمیتونه به فایل دستی داشته باشه. اینم که داره بدون توضیح میده که ادیتور میتونه مثلا مجوزها رو عوض کنه یا اینکه ویورز هم میتونه این کارو انجام بده یا نه، اینم دست خودمونه. گوگل این امکان رو هم واسمون روی گوگل درایو قرار داده. یکی از قابلیتایی که الان رو گوگل درایو ما داریم اینه که میتونیم یکی از پوشه‌هایی که داریم به گوگل درایو متصلش کنیم که اتومات این بکاپ‌ها بره داخلش. حالا اونایی که نرم افزار حسابداری دارن و بکاپ‌ها رو میگیرن خیلی کاربرد داره واسهشون. این باعث میشه که اگه فراموش هم کردید بکاپاتون از بین، یعنی فراموش کردید اون فلش ریتو بکنید، حداقل بکاپاتون رو به اینترنت داشته باشین که فردا روز اگه مشکلی ایجاد شد به درتون. خب میشه روی فایل راست کلیک کرد، روی گزینه همگامسازی بکاپ کلیک میکنیم، یا سایت بکاپ تیکو میزنیم، میگه میخواین از گوگل فوتو هم بکاپ باشه یا نه. من میگیم نه، فقط همین مورد رو میخوام. گزینه داون رو میزنیم و گزینه سیو رو میزنیم. زمانی که گزینه سیو رو میزنیم چند لحظه زمان میبره و تمام اطلاعاتی که حالا ما تو این پوشه بریزیم به صورت اتومات به گوگل درایو ما هر چند لحظه یک بار حالا خودش میاد اضافه میشه. مثلا الان یه فایلی من میسازم اینجا، نیو میسازم به نام، مثلا یه فایل ورد میسازم به نام MMA. حالا اینو میریزم داخل این پوشه تست و دقیقاً این فایل حالا خودش به صورت اتومات با گوگل درایو همگام سازی میشه. واسه اینکه حالا اینجا هم نشون بدم تو قسمت اکتیویتی اینها میتونید
قسمت مای لپتاپ رو ببینید که مای لپتاپ هم اضافه شده، 2 تا فایل هم اینجا اضافه شد. ببینید همه داره به صورت اتومات اضافه میشه. این پوشاپ در کل به گوگل درایو متصل میشه. اگه یادتون باشه یه قسمتی هم داشتیم رو درایو، اینجا وقتی می اومدیم روی درایو.گوگل یه قسمتی داشتیم اینجا واسه کامپیوتر بود. یادتون باشه مای لپتاپ برای اضافه شد و تو مای لپتاپ پوشه تست اضافه شد. پوشه MMM هم که من ساختم الان این تست. خیلی راحت میتونید این پوشه رو به گوگل درایوتون متصل کنید. خب یه حالتی که گوگل درایو داره که امکاناتش اینه که شما میتونید فایلاتون رو حالا به صورت آفلاین اجرا کنید. ما رو توی قسمت‌های مختلف کامپیوتر و موبایل نمیگم چطور این کار انجام بدید. ببینید اگر وب استفاده میکنید وارد همون درایو.گوگلتون میشین و اینکه این قسمت چرخ دنده رو میزنید، گزینه ستینگ رو میزنید و این تیک رو باید حتما فعال create open and edit your حالا recent Google Doc sheet and slide اینو باید فعال بشه. بعد از اینکه اینو فعال کردید باید حتما یه دونه از فایل هایی که احتیاج دارید افزونه گوگل رو باید حتما نصب کنید. افزونه‌ای که شما باید نصب کنید ببینید دقیقاً باید این افزونه رو گوگل داکس آفلاین رو حتما از قسمت افزونه‌های گوگل نصب کنید. خب زمانی که این افزونه رو نصب کردید این افزونه رو میتونید وارد حالا افزونه‌های گوگل بشید، گوگل داکس آفلاین رو سرچ کنید. البته من چون نصب دارم واسم نمیاره. وقتی این نصبش رو انجام دادید افزونه رو حتما باید از اینجا فعالش کنید. خب این افزونه فعال شد. حالا بخوایم فایلی که به صورت آفلاین استفاده کنیم و روش کلیک میکنیم. من فایل آفلاین دارم مجدد روش راست کلیک میکنم، قسمت میک اویلیبل آفلاین رو انتخاب میکنم و اینجا هم حتما آفلاین پریویو رو انتخاب میکنم. یکی از راهایی که میتونید روی کامپیوتر روی مرورگر آفلاین ببینید اینه. اگر هم بخواید روی اپلیکیشنتون این کار رو انجام بدید روی این قسمت کلیک میکنید ستینگ و آفلاین فایلز رو که بزنید اینجا واسهتون خودش میاد چینج میکنه. البته اینجا یه ستینگ هم داره که دیگه شما میتونید این ستینگ رو با استفاده از حالا مسائل شخصی که استفاده میکنید تنظیم کنید. وقتی که آفلاین رو سرچ کنید این فایل ها رو میتونید آفلاین داشته باشید. البته حجم من بهتون میگه دیگه 1.4 مگابایت مثلا حجم این افزونه بوده. اگر هم بخوایم واسه موبایل این کار رو انجام بدین دقیقاً ما میایم حالا اینجا رو بهتون نمایش میدم. میایم وارد گوگل درایومون روی موبایلمون وارد گوگل درایومون میشیم و این 3 نقطه بالا رو یعنی اون 3 تا خط بالا رو یه بار دیگه بهتون نشون بدم. 3 تا خط بالا رو اینجا انتخاب میکنیم. اینی که اینجاست رو دقیقاً 3 تا خط بالا رو انتخاب میکنیم و اینجا آفلاین رو میزنیم. اگر فایلی واسه آفلاین فعال داشته میتونیم اینجا ببینیم. واسه فعال کردن فایلایی هم که رو آفلاین باشه دقیقاً مثل همون حالت میایم عمل میکنیم. اینجا کلیک میکنیم، میایم پایین میک آفلاین رو میزنیم و بعد اینجا میتونیم حالا فایل هایی که آفلاین میخوایم باش کار کنیم اینجا مشاهده کنیم. اینجا روی موبایل وارد گوگل درایومون میشیم و این 3 نقطه بالا رو یعنی اون 3 تا خط بالا رو یه بار دیگه بهتون نشون بدم. 3 تا خط بالا رو اینجا انتخاب میکنیم. اینی که اینجاست رو دقیقاً 3 تا خط بالا رو انتخاب میکنیم و اینجا آفلاین رو میزنیم. اگر فایلی واسه آفلاین فعال باشه میتونیم اینجا ببینیم. واسه فعال کردن فایلایی هم که رو آفلاین باشه دقیقاً مثل همون حالت میایم عمل میکنیم. اینجا کلیک میکنیم، میایم پایین میک آفلاین رو میزنیم و بعد اینجا میتونیم حالا فایل هایی که آفلاین میخوایم باش کار کنیم اینجا مشاهده کنیم.
توضیح خدمتتون بدم. ببینید تمام گوشه اندروید شما زمانی که روی ستینگتون بیاین یه قسمتی دارید به نام اکانت. الان مال من اینجا میشه اکانت اند بکاپ. الان گوشه من سامسونگ. وقتی که وارد اینجا بشین رو قسمت منیج اکانت میتونین وارد بشین. وقتی منیج اکانت رو بزنید مثلا حالا هر اکانتی که اینجا داشته باشین رو میتونید انتخاب کنید. مثلا همین اکانت اسکالا درایو داخل همگام سازیش که وارد بشین میگه چه قسمت هایی رو همگام سازی کنن. فایل های مثلا آفیس، کانتکت ها، چت، کلندر، درایو و جیمیل. من اینها رو باستون بیام همگام سازی کنم یا نکنم. شما میتونید اینها رو همگام سازی کنید که مستقیم به گوگل درایوتون متصل بشه. یه توضیح دیگه بهتون بدم. یه قسمتی هم داریم به نام گوگل فوتو. یعنی فوتو رو که سرچ کنید تمام عکس هایی که شما در گالریتون داشته باشین رو میتونید بهش دستور بدید که دقیقاً براتون بیاد روی گوگل درایوتون ذخیره. هم که با گوگل درایو میتونید انجام بدید یه سری اپلیکیشن رو میتونید به درایوتون وصل کنید. مثلا واتساپ رو من مثلا نمونه میگم. دو قسمت ستینگ شما که وارد بشید رو قسمت چت، دقیقاً تو قسمت چت بکاپ میتونید اینجا مشخص کنید که رو کدوم گوگل درایوتون بگیرید. دقیقاً تمام واتساپاتون روی گوگل درایوتون ذخیره میشه و بعدا میتونید به واسطه اون برگردید. خب بریم که تو این قسمت یه مقایسه داشته باشیم از گوگل درایو، دراپ باکس و وان درایو مایکروسافت. ببینیم چه فرقی دارن. ببینید اولین تفاوتی که دارن میگم این قسمت. شما میتونید با گوگل درایو رو سیستم عامل اندروید خیلی از امکانات گوگل رو همگام سازی کنید. مثل مخاطبین، جیمیل، نمیدونم شماره تلفناتون، نرم افزارهایی مثل واتساپ و حالا کلی نرم افزاری که از میاد گوگل درایو پشتیبانی میکنه. دومین موردش اینه که 15 گیگ به شما فضا میده. 15 فضای رایگان میده. و مورد بعدی اینه که شما خرید خیلی راحت تری دارین. یعنی با هزینه خیلی کمتر میتونید حجم خیلی بالاتری رو اگر به حجم اضافه احتیاج داشتین بگیرین. حالا اگه بخوام مقایسه واسهتون کنم، مثلا دراپباکس 2 گیگ بهتون رایگان میده، وان درایو و مایکروسافت هم 5 گیگ بردن بهتون رایگان میده. من البته روی سایت هم دارم دقیقاً نگاه میکنم. 5 گیگ به شما رایگان میده. قیمتاش گوگل درایو 100 گیگابایتش تقریبا $2. دراپباکس نداره 100 گیگ و وان درایو مایکروسافت 100 گیگابایتش تقریبا اونم $2. حالا همین اگه شما بخواید 2 ترا بخرین روی گوگل درایو میشه $3 در ماه، روی دراپباکس میشه $10 در ماه تقریبا و اینکه روی وان درایو میشه $7 در ماه. ببینید از نظر اقتصادی هم گوگل درایو خیلی اقتصادی تره و اینکه خیلی از امکانات گوگل مثل حالا فرم نظرسنجی مثل گوگل فرم و نمیدونم گوگل داکس و گوگل کیپ و اینا همین رو شما میتونید خیلی راحت روی گوگل درایو داشته باشید. روی امنیت میشه گفت که همشون از نظر امنیت اوکی ان و مشکلی ندارن. ولی من با گوگل درایو خیلی بیشتر مثلا ارتباط بگیرم. البته ویدیوهای بقیه هم واسهتون میسازم که ببینید ولی فوق العاده است. ممنون دیگه ویدیو رو تا آخر تماشا کردین. امیدواریم که حالا این بخش از آموزشامون با اینکه طولانی شده ولی سعی کردیم واسهتون بخش بندی کنیم که اون قسمتی که شما احتیاج دارین و لازمتون میشه رو ببینید. دوست داریم که بتونیم یه کمکی کرده باشیم. فقط حمایتمون کنید. میتونید از آموزش‌های وبسایت خودمون به روزتر استفاده کنید، فروشگاهمون رو ببینید و هر سوالی باشه تو قسمت پشتیبانی وبسایت در خدمتتون هستیم. خدا نگهدار.